رتل القرآن ترتيلا. قواعد تجوید علمی و تطبیقی سوره مبارکه بقره آیات 20. بسم الله الرحمن الرحیم. یک مد طبیعی و متوجه باشیم که یا پر نشه. یک و الف هم بعد از کاف واقع شده. یک دول اینجا دول نشه که به خاطر که دال پیش داره وقتی که حرف مضموم باشه حرف بعدش پر میشه، یعنی لبها به طرف پریش میره، بعد متوجه شیم. یک دول دول دال رب متیم با لام، لام کس لام قمری بارق را پر با باریک، را ساکن از مقالش فتحه پر نط میشه. یکاد البارق یخ، اینجا یا باریک نط میشه و خا پر یخ ضافو از حرف فا باریک. اب همزه را که را با رات میتیم با ساکن از اینجا قلقله میشه. اب نشوه که حرف حرکت. علما میگه که القلقله تمیل الفتح مطلقا. ابی ابو نشوه الى الفتح مطلقا، به طرف فتحه میره اب، اما به این معنا نیست که بازور اب بگوییم. فهمیده شد؟ غلط است. اب فقط صدا را قطع میکنه، من انفجار میتیمش اب، اما به ابی ابو نشوه. اب صا الفی که بعد از صاد آمده مد طبیعی طبعا دو حرکت کش میشه. اب صا راهم، را زبر داره پر نط میشه، حرکت میم رفتی هم استاد شدیم خلاص. اگر گذشتیم اظهار چی میشه؟ شفوی. یکاد البرق یخطف ابصارهم کلما نمیگیم چی میگیم؟ کلما، به خاطر که از دو کلمه تشکیل شده، کل جدا ما جدا. کل اما دیگه لام شد داره، متوجه باشیم. نبر و فشار را بالای حرف کاف میاره، میگیم کلما نمیگیم، کلما نشوه. کلما چی؟ کلما و ما اینجا مد جایز منفصل شد به خاطر که حرف مد در یک کلمه و سببش در یک کلمه. اضا اینجا همزه باریک حرف ضاد پر و الف بعد از ضاد پر. اضا الهم اینجا مد واجب متصل است. قبلش مد چی بود؟ جایز منفصل. هر دویش چهار رکعت کش میشه از طریق شاطبیه در روایت حفص عن عاصم. لهم اینجا میم ساکن بعد از میم آمده، اینجا ادغام مثلین صغیر میشه. قوانین تجوید برنامه که دو حرف هم مثل وقتی که خطا و لفظا با هم ملاقی میشن و اولش ساکن میباشه، ساکن در متحرک وجوبا چی میکنیم؟ ادغام میکنیم. لهم دو حرکت غنه واجد. مشو و ساکن مقالش فتحه. لین فی یا ساکن مقال کسر مد طبیعی. هی های الضمیر اینجا صله نمیشه الا در قرائت ابن کثیر. فیه و اذا او مد جایز منفصل. همزه باریک حرف و او بس لام لما او لما. علیهم یا ساکن مقال فتحه. لین هم جهار متواجب است که علیهم نشه، یعنی وصفها جباههم علیهم. نجزری میگه و اذا علم علیهم میم ساکن بعد از قاف آمد، اظهار شفوی قا مد طبیعی پر به خاطر که الف بعد از قاف واقع شده. مو مد طبیعی. کلما اضاء لهم مشوا فیه و اذا أظلم عليهم قاموا. نعم. ولو واو ساكن ما قبل فتحة. لين ولو
به نرمی نطق میشه. ولو شا نگوییم. الفی که بعد از شین واقع شده حرف مد است، طرفش همزه آمده و مجرد که همزه آمده است ای به مد واجب متصل مبدل شد. ولو شاء الله. اینجا بعد از فتحه لام لفظ جلاله واقع شده، لامش پر میکنیم و الف هم که بعد از آمده ها را پس باری الله من ولو شاء الله. فهمیده شد؟ لذهب کلش باریک بسمعهم بی متوجه شدت حرف با باشیم، بسمعهم نشه. خب بسمعهم میم ساکن بعد از واو آمده. واحذر لدى واوین و فان تختفی جمع اظهار شفوی می آکد، اظهار شفوی آکد دو دفعی تأکید کرده است ناظم. و صا قلقله و بعد از حرف صاد و الف که بعد از صاد از حرف مد طبیعی پر ایریهم را کسره داره، هم حرکت میم رب میتیم. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم. همزه را که نون رب میتیم، نون شد داره دو حرکت غنه واجب شد. این مجردی که غنه تمام شد نون رب ندیم بلام لفظ نه الله. این الله حرکت بس باریک میکنیم علی مد طبیعی کلی. لام شد داره صدا را قطع نمیکنیم، بگیم کلی نه کلی. شد میتیم بدون قطع صدا. کلی شی لین محموز یا ساکن مخارج فتحه و ترش همزه آمده. تنهاور شید 2 4 6 دیگرات دو حرکت بس مد، یعنی تعامل مد طبیعی هم راج دارن. شیء اینجا همزه دو کسره داره تنوین است، بعد از چی آمده قاف، اینجا اخفای پر میشه. شیء قادی یا ساکن مقابل کسره. اینجا که استاد شدیم حاصلش قادیرون است، را دو پیش داره. استاد شدیم ساکن شد، وقتی که ساکن شد ما قبلش هم میبینیم. ما قبلش چی است؟ یا ما گفتیم که وقتی که حرف را ساکن باشه استاد شدیم ما قبلش یا باشی ح یا لین باشه چی یا مد باشه باریک میشه را. ان الله على كل شيء قدير. ان الله على كل شيء قدير. یا ایها الناس مد جایزی منفصل و متوجه باشیم که صدا را در یا قطع نکنیم. یا ایو نشوه. یا ایوهن ها را رب میتیم به نون به خاطر که لام چی است؟ شمسی. دو حرکت غنه واجب شد. ایوهن نسو نا نشوه نسو باریک مدودش. وقتی که رب میتیم سین را به عین متوجه باشیم. یا ایوهن نسو عبودو کلش باریک باشه صع نشوه صع بودو. واو ساکن مقال ادامه ده اعبدو رام بکم. اینجا را را که بارات میتیم بدون از اینکه صدا ده دماغ بره که رام بکم شوه. را با صدا را نگاه میکنیم بین لبها به دماغ انتقال نکنه، به خاطر که در را و با غنه نیست، غنه در نون و میم است. رام باز میگن رام مکم. را با را بکم. میم ساکن بعد از چی آمده؟ ربکم. او طرفش لام چی است؟ شمسی. اگر باب شمسی هم بگیریم به او اساس مجبور میم چی بتیم پیش میتیم. ربکمول. ایتو نمیشه بگیم ربکم الذی. ربکمول لی یا ساکن مقابلش کسره مد طبیعی. خالقاکم. اینجا خا پر لام باریک، قاف پر لام باریک. چی کنیم؟ قاعده تلخیص الحروف به کار میبریم. خالقاکم یعنی موج میکنه زان خالقاکم. فهمیده شد؟ خالقاکم میم ساکن بعد از واو آمده از اظهار شفوی آکد میشه، یعنی تأکیدن گفته که از این 26 حرف از گفت که واحذر
دو دفعی ایره چی کرد؟ تأکید کرد. خلقكم والذين يا ساكن ما قبلش كسرة مد تبينا من نون ساكن بعد از قاف إخفاء پر میشه من قاب با ساكن از قلقله میشه لیکم كسر حرف اللام را متوجه باشی میم ساكن بعد از لام مد اظهار شفوی لعل عینکت اللام را بخاطر که شد داره صداقت نشه کم میم ساکن بعد از تا اظهار شفوی تت به شدت دو دانه تار یکی لبادگیش رب میتیم تت و تت نشود تت قو و ساکن مقابلش طبعا حرف المد وقتی که اصلاح مد عارض للسكون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. ورتل القرآن ترتيلا.